من فقط انسان رو بررسی میکنم و خیلی تلاش کردم راه حل ارائه ندم، چون فکر کنم همه راه حل‌ها شکست خورده. توی یه سری از کارام که در حقیقت ضد برند کار کردم، اونایی که معمولا نوشته انگلیسی داره یه برندی میاد توش، در حقیقت یه آدمیه که داره یه کنشی انجام میده و فقط بخشی از کار حسیه. مثلا طوری قلم زدم که معلومه اونجا میخوام تاثیر حسی، مثلا برجستگی رنگو ببینید یا مثلا حرکت سریع قلمو رو میبینید. بخشای دیگه‌اش که میخواستم مثلا تاثیر نذاره اصلا با ایربراش کار کردم. این آباژور کاملا با ایربراش کار شده، هیچ تأثیری روتون نمیذاره. ولی دست کسی که داره با آیفون صحبت میکنه یا با موبایل صحبت میکنه با دست کار شده که اون رفتار رو اون باشه. من میخوام همونقدر از آدم معاصر معلوم باشه که اون مقدارش فقط حس داره، بقیهش تبدیل شدن به چیزی نزدیک آباژور. یا بخشای از کار من سه بعدی هستن، کاملا برجسته، یا بخشایش کاملا دو بعدیه، مثل دیوار رنگ زده میشه. یک آدم تقریبا تو همه کارام میبینید یک آدمه که این حالت براش اتفاق افتاده، مثل اینکه فقط اون بخشش با مادیت ارتباط داره، بقیهش دیگه یا وهمه یا اسطوره است یا چیزای شبیه اینه. به خصوص من در مورد خودمون که کاملا اینجوری فکر میکنم. ما بخشای ناچیزی از وجودمون با قرن 21 ارتباط داره، بقیهش هنوز مونده تو قرون ماضیه. مسئله دین توی کارهای من خیلی وجود داره، ولی من فقط بررسیش میکنم. من که مروج دین نیستم، ولی اینکه بخشی از وجود ما مادیه و بخشش دینیه کاملا قبول دارم. بخشی از وجود ما اصلا اسطوره است، هنوز نتونسته از اونجا بیرون بیاد. همه ما داریم اینو. برای همین من پورترهایی دارم که خب فقط بخشی سه بعدی، بخش دیگه اصلا چشش هم تشخیص نمیدیم، مثل اینکه به چیز از اون نشانه‌های اسطوره‌ای تبدیل شده. همین که هرچی قرون بیشتر سپری میشن آدم‌ها کمتر به هم فکر میکنن، یعنی در حال اضمحلالن. همین که یه موقعی فامیل ما همه دور و بر ما بودن و هوای همو داشتیم و الان اصلا از هم دیگه خبر نداریم، یعنی در حال اضمحلالیم، کاملا تنها شدیم. چرا تعارف میکنیم؟ همه آدم ها خودم هم. حالا یکی تمایلش توی جهت بیشتر از منه، یکی کمتر از منه، ولی منم بری از اون واکنش ها نیستم. اگه هویت آدم برای من مهمه، اینه که واقعا دوست دارم خودم رو بشناسم، هرچند دیگه الان به این نتیجه رسیدم که امکان نداره خودم رو بشناسم، ولی برام بازی جالبیه، باید سرگرمم. تو با بالا رفتن سنت پاسخات متفاوت میشه، به این معنای بازیه، بازی که همینجوری ادامه داره. سوژه هم همیشه شهری بوده، یعنی من همیشه به طور مطلق فیگوراتیو کار کردم و هرچند من علاقه‌مندم به وقایعی که دور و بر من اتفاق میفته بهش واکنش نشون میدم و میشه گفت زیاد دنبال سوژه نمیگردم. میتونه هر چی سوژم بشه از یه آدمی که نشسته و
معتقدم به هر صورت داره یک تاریخی رو القا میکنه، حتی نوع نشستنش، تا موضوعایی که شاید اجتماعی تره و گروه های وسیع تری از مردم درگیرشن. بیشتر درگیر طراحی اون موضوع هستم تا خود موضوعه. به طور کلی فکر کنم هر چیزی قابل بیان بصری هست. موضوع میتونه خیلی ذهنی باشه، میتونه خیلی عینی باشه. یک سری از کارام موضوعهای کلی در حقیقت رویداد مانند داره، داستان نداره بهشون. مثلا خیابان ولیعصر. تو این خیابان حالا یکی داره کلنگ میزنه، یکی داره راه میره، یکی درختی یه جاییه. من این 5 تا رو کنار هم قرار میدم. اصلا نمیخوام بگم اون که داره کلنگ میزنه بهتره یا اونی که داره راه میره چیه. این رویداد من دیدم و معتقدم اگه یکی مواجه بشه با این میتونه تصمیم بگیره این چه جور خیابونیه. احتیاج نیست من بگم این چه جور خیابونیه. در این صورت میتونم بگم اهداف من رویدادهای کلیه. نمیخوام اهدافمو به یک جمله تبدیل کنم تو کارم. نمیخوام بگم ببینید این آقایی که من ایشونو کشیدم این آدم مثبتیه، خوبه. در حقیقت همیشه راجع به یک رویداد کلی صحبت میکنم. اون وقایع در خارج از من وجود دارن. برای دیگران هم همینه. همیشه انسان‌ها با رویدادی مواجه میشن، بعد این تو ذهنشون تجزیه تحلیل میشه، پاسخی براش پیدا میکنن. امکان داره یک آدمی که خیلی مذهبی باشه پاسخ کاملا مذهبی برای یک رویداد بیرونی پیدا کنه و یک نفر دیگه نه، یک ترجیح بده یک پاسخ عینی برای این پیدا کنه. مثلا توی اجتماع دنبال عقبه های این پیامد بگرده که ما قبل این چه چیزایی وجود داشته که این اتفاق افتاده. من هیچ وقت پاسخ مذهبی ندادم به رویدادهای اجتماعی. به هر صورت تو ذهنم تجزیه تحلیل میکنم، ولی نوع تجزیه تحلیل من فکر میکنم یه ذره عینی تره. تو خیلی از آثارم حالا یا دوچرخه هست یا جای دوچرخه هست. به عنوان این مثالی که بخوام بگم، این به خاطر این بود که من کوچکی که بودم هیچ وقت دوچرخه نداشتم. پدر مادرم برام نمی‌خریدن و اون مثل یک حسرت همین الان برام مونده.